جاده باریک صحرای بی آب و علف همه چیز را پشت سر می‌گذاشت. پاهای لاغر و کبر بستش بر روی شنهای داغ گویی بر سبزه‌های بهاری بوسه می‌زند. همه چیز برایش سراب بود و سراب، حتی زندگی. اما خود نمی‌دانست که می‌رود تا جفت خود بیابد. شاید بند تنهایی را از هم پاره کند و پایان زندگی بی پایان خود را به اصطلاح ببیند و لمس کند. ای کاش می‌دانست، یعنی از کودکی می‌دانست. اگر تنها آمد و در آخر کار تنها می‌رود، در میانی راه به تنها نیاز دارد تا در پایان هادی خانه ابدیش باشند. پس کلمه را آنچنان ندانست آموخت که به جای تنها ماند.